میرزا رحیم سفرов دانشجوی دانشگاه طبی از مسافران اصلی ترالبوس است. رایگان شدن اتوبوس و ترالبوس برای دانشجویانی که در برنامه‌های ادانه جشن استقلالیت شرکت داشتند او را خوشحال کرده است. برای ما لازم است البته که ترالبوس اتوبوس در این خطه نه که برای ما لازم است که باید حتما از این چیز استفاده کنیم. مگر که باز یگان روی آسان‌ترش می‌بینیم بهترین کار بشه برای دانشجویان. البته که باز یک بهبودی خوب فکری ما. دانشجویان مکاتب عالی امسال 2 ماه تعطیل را در مارشیروفکا گذرانیدند. طبق قرار شهردار دوشنبه 12,000 دانشجویی که به برنامه‌های جشن استقلالیت جلب شدند 9 ماه رایگان با ترالبوس و اتوبوس رفت و آمد می‌کنند. من اصلا در 112 میکرایون خودم زندگی میکنم. از آنجا یگان اتوبوس یا اینکه ترالبوس به اینجا نمیاد. برای همین من از آنجا با 2 مارشروتکا یعنی با 25 و دوامش با 22 میام. اگر مارشروتکا و امتیاز میدادن این بهتر بود، خیلی نقص بود. لیکن من فکر میکنم با یگان سبب نشده و توسط مارشروتکا امتیاز دیدم. فردوس دانشجوی دانشگاه ملی در بسته دوم میخواند. برای صرف کردن مبلغ از ترالبوس استفاده میکند. او را بیشتر از همه حالت سانیتاری این نقلیات نگران کرده است. همونش به من معقول است که هوای فراخ و وسیع شده دارد، لیکن گیگین در اونجا تماما رعایت کرده نمیشود. فردوس در محله 46 شهر دوشنبه زندگی میکند و از 2 نوع نقلیات استفاده برده مصرف یک روزه خود را خوب میداند. اگر من با خط سیر 54 رفته باشم در یک روز 4 سوموندی یعنی رسخود می شود. اگر با ترالبوس روم مثلا 70 درهم 140 درهم رسخود می شود. قبلا مسافران اصلی اتوبوس و ترالبوس ها در دوشنبه دانشجویان بودند. حالا دانشجویان بیشتر به میکرواتوبوس یا مارشروتکاها برتری میدهند. در حرکت کردن ترالبوس و اتوبوس و بینظمی در رجای آن گفته می شود دانشجویان را از استفاده این نوع نقلیات گریزانده است. مسئولین مؤسسه دولتی دوشنبه نقلیات خدمات رسان میگویند دلیلش نه مشکل در کار اتوبوس و ترالبوس ها بلکه در دیگر چیز است. مسافران ما عادت کردگی هستند که در نقلیات های سبکرو و استفاده میبرند که تیز روند. فقط برای این یک نیم ساعت از خانه بر وقت برآمدن در کار یا چطوری که خیلی ما هم دانشجو بودیم وقتش در میخواندیم استفاده می‌بردیم از اتوبوس ترالبوس ها 1 ساعت پیش میبرامدیم که در وقتش به همون دانشکده یا دانشگاه رفته رسیم. امتیاز شهرداری دوشنبه برای اشتراکچیان مارشیروفکا در حال است که از این دانشجویان در برخی از دانشگاه‌ها خواستند کورته‌های در روز جشن به بر کردهشان را شسته و درزمال کرده برگردانند. این کورته‌ها با پول دانشگاه‌ها و مخصوص برای این جشن خریداری شده است. برای آمادگی به جشن استقلالیت با سفارش حکومت و قرار وزارت معارف از دانشگاه طبی تاجیکستان 5000 و از دانشگاه آموزگاری 3500 نفر جلب شدند. ما با دانشجویانی که 500 نفری که با همین برنامه تئاتری کننده 2 ماه آنها مشق کردند ما با آنها کمک پولی در حجم 227 سومانی 2 مرتبه و راه پولی خوراک یک دفعینه و با آب البته تامین کردیم. دانشجویان میگویند نه همه وعده هایی که به آنها برای شرکت در مارشیروفکا دادند اجرا شدند. آنهایی که تعطیل تابستانه خود را در مارشیروفکا با راهپیمایی گذرانیدند میگویند تا هنوز امید دارند وعده ها به پررگی اجرا خواهند شد. حالا هم ما چشم نگران هستیم، یعنی که امید برای داریم که همان وعده که داده بودند در راهپیمایی ها مثلا شخصانی که پای نمیگیرند شخصانی که استیپندیا نمیگیرند با اونها استیپندیا میتیند و عموما امتیازها زیاد وعده داده شده.